شما شعارهای زمان جنگ رو ببینید، از نوع شعار ببینید این شعار نشون میده هدف تو چیه، از نوع شعار رو میفهمید ذهنشون چیه. یه دیگه گفتن جنگ جنگ تا پیروزی. فکر نکنید ما مثلا کوتاه میایم شکر، نه ما پیروزی مثلا پدرتون هم در میاد. یه دیگه که آقای هاشمی در واقع صدام دارین جریان فکری بود، جنگ جنگ تا یک پیروزی میگفتن بجنگیم یه جا رو بگیریم مثل فاو بعد بیایم باش بریم مذاکره. من از اون روز که مطرح کردم یک عملیات کاملا موفق رو بعد ختم جنگ هیچ وقت عملیات با اهداف خودش نه، از همون اول انقلاب دنبال مذاکره بودن، هم خودشون هم کسی که فکر رو قبول داشت یه چیزی بگیریم بریم مذاکره. بارهایشون سر گروگانهای امریکایی که تو لبنان شیر تو شیری بود، جنگ داخلی بود. آقا اونا مثلا دیدید که چجوری حاج احمد متوسلی ها اینا رو دزدیدن روبایش انجام میدادن، آقا تو این هیروبیر مثلا امریکایی ها رو هم میدزدید، اینا رو که میگرفتن شیعان لبنان مثلا گروگان گرفته بودن، امریکایی ها پیغام میفرستن که آقا میشه شما رو اینا اثر دارید حرف شما رو گوش میکنن اینا رو آزاد کنید. چندین مرتبه آقای هاشمی از این مذاکرات انجام داد و این شیعان رو راضی کرد که این گروگان ها اینا رو چکار کنن آزاد کنن. در تمام موارد هم اونا خلف بند. یه جای ما یه موشک هایی گرفتیم، بعد موشک هایی که داده بودن من با یکی از معاون های وزیر دفاع صحبت میکردم که خودش جز کسایی بود که رفته بود موشک ها رو تحویل گرفته بود، میگه این موشک ها رو همه رو دستکاری کرده بودن بودن. نه عمل نمیکرد، موشک های تاف بود اونا عمل نمیکرد. شما گفتم موشک تابویشون بود. این استراتژی مذاکره است. من هیچ چیزی نمی‌دونم. خب ببین، تا دولت قبل هسته‌ای رشد کرد، غنی‌سازی رفت بالا، تا اومدن آقا بریم سر همین موضوع. حالا این پریده چی داریم دیگه داره چی بگرد؟ آها ما تو خاورمیانه نفوذ داریم. بریم مذاکره. داداش دیگه چی داریم؟ موشک هم داریم. بریم مذاکره. بابا کجا؟ باز دو تا سه تا این مذاکره این موفق می بودن من دلم نمی سوخت. این یه نگاه، من اصلا بابا اصلا با این افراد کار ندارم، با این نگاه کردم. یه نگاه هم این بود جنگ جنگ تا رفع فتنه از کل عالم. خب کجا این جنگ جنگ تا حذف صدامه؟ نه عراق، جنگ جنگ تا رفع فلک کل. ببین امام خمینی چی میگه، از صحیفه اینا کپی کردم برات. اگر امروز ما جنگ میکنیم و جوانهای ما میگوین جنگ جنگ تا اگر امروز ما جنگ میکنیم و جوانهای ما میگن جنگ تا پیروزی، اینطور نیست که اینها یه امری برخلاف قرآن میگن. این یک ذره است، یک رشحه است از اون که قرآن میگه. اون که قرآن میگه بیشتر از این حرف هاست. این که ما میگیم به اندازه حدود خودمون میگیم. ما چون امروز با فرض کنید که صدام یا با کسانی که مؤید صدام هستند جنگ داریم، در این محیط ناقص میگیم که جنگ جنگ تا پیروزی. خدای تبارک و تعالی چون نظرش به اول و آخر است، تا آخر نظر دارد، میگد که جنگ تا رفع فتنه. آیت رفع فتنه است، یعنی اگر ما پیروز هم بشیم یه کمی فتنه را کم کردیم، اگر ما به جای دیگر هم پیروز بشیم باز یه جای کمی را پیروزی حاصل شده است. اگر همه دنیا را ما فرض کنید که جنگ بکنیم و پیروز بشیم، باز همه دنیای عصر خودمون را پیروزی درست کردیم. و قرآن این را نمیگه، قرآن میگه جنگ تا رفع فتنه، باید رفع فتنه از عالم بشه.